اینجا قبرستان بقیع است و این حرم بارگاه اهل بیت پیامبر علیهم السلام. قبور مطهر امام حسن مجتبی، امام زین العابدین، امام محمد باقر و امام جعفر صادق سلام الله علیهم به همراه مرقد جناب فاطمه بنت اسد مادر گرانقدر امیرالمؤمنین علی علیه السلام و همچنین قبر جناب عباس بن عبدالمطلب عموی گرامی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در این مکان قرار دارد. مرقد حضرت کلثوم، رقیه و زینب دختران گرامی رسول اکرم اینجاست. تربت همسران بزرگوار پیامبر گرامی اسلام در کنار مقبره حضرت عقیل ابن ابی طالب و حضرت عبدالله ابن جعفر طیار واقع است. این حرم متعلق به ابراهیم فرزند خردسال پیامبر اعظم است که جناب عثمان ابن مظعون نیز در آن مدفون می باشد. مقبره نافع و مقبره مالک ابن انس که در کنار هم قرار دارند. در کنار دیوار قبرستان مزار حلیمه سعدیه مادر رضایی پیامبر می باشد و در این مقبره قبور ابو سعید خدری و سعد بن معاذ قرار دارد. این مقام بیت الاحزان حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها است.